آهنت را به بارانی از خون بشوید، کسی را به صبح غزلخوان آوازهایت به زیر عبای سیاهش نهان کرد. ندا دخترم لحظه لحظه نفسهای گرمت به روی تن مرگ پرواز می کرد. تو بودی که با چشمهایت جهان را صدا کرده بودی، جهان در پی پرزدنها بیداریش را به یاد عزیز تو آغاز می کرد. ندا دخترم هجرت را همه داغداران به سوی سحرگاه بیداری سبز بردند که نام تو را در صف عاشقان وطن می شمردند. تو بودی که با آخرین جمله هایت امید رهایی به جانهای پردرد ما می‌دهید. ندا دخترم، این تو بودی که ما را از این ظلمت مرگ و نفرت به صبح شگون‌خایی زندگی می‌کشید.